Hallihallo, hallo Leute, hallo Freunde, guten Tag. Es ist 16.20 Uhr. Ciao, bis dahin. 16.20 Uhr. Ja, 20 nach 4. Heute ist Dienstag. Heute ist Dienstag. Wir beginnen mit Lektion 145. از درس های آلمانی به فارسی .com www.almanibefarsi.com وبسایت ما هست. میتونید درس ها رو به ترتیب ببینید. روزی 1 تا 2 درس، هر درس 4 تا 5 بار زیاد ببینید که جا بیفته مطلب. امروز میخوام براتون چند تا ich wünschte بگم. ich wünschte بچه ich wünschte که اومد بعدش باید کنیوکتیو بیاد. بعضی ها نگید من ich wünschte ich kann، نداریم هم چیزی. ich könnte. درس قبل گفتیم آرزو داشتم یا ای کاش میتونستم ich wünschte ich könnte مثلا auto fahren. auto fahren. آرزو داشتم میتونستم ماشین برونم. مثلا میگیم ich kann ich bin erst، من تازه. ich bin erst 15. ich kann leider، ich darf leider بگیم، ich darf یعنی مجاز نیستم، leider kein auto fahren. ich wünschte ich könnte، حالا میتونیم بگیم darf، میشه ich dürfte auto fahren. آرزو میداشتم، مجاز میبودم ماشین برونم. در واقع ich darf یعنی من مجازم، یعنی میتونم، در واقع هم تونستنی که حالت مجاز داشته باشه، حالت اجازه داشتن داشته باشه. مثلا شما نمیتونید اینجا پارک کنید، خب از نظر تونستن میتونید ولی مجاز نیستید. در واقع sie dürfen hier nicht parken. فعل dürfen گذشتهش میشه durften. ich durfte مثلا دیروز durfte ich das nicht machen. gestern durfte ich فلان کارو نیشت ماخن. مثلا دیروز نتونستم این کارو بکنم، یعنی مجاز نبودم این کارو بکنم. کم، خیلی کم به کار میره گذشتهش. durfte خیلی کم به کار میره، اصلا یادم نمیاد اینو به کار برده باشم. ولی حالا من میخوام کنیوکتیوشو بگم، دقت کنید، این اوش تبدیل میشه به ü برابر ich wünschte ich durfte auto fahren. ich kann گذشتهش ich konnte، تونستم، خیال و اینام نیست، دیروز تونستم یک کاری بکنم. ich könnte این کنیوکتیوش هست. ich soll بایستی، ich sollte بایستی یا بهتر، بایستی دیروز حالا یا گذشته، یا بهتر می بود یا بهتر بود. ich soll بایستی یا بهتره. ich sollte کنیوکتیوش هم ich sollte، یعنی این اوت تغییری نمی کنه. ich wollte gestern، مثلا می خواستم یک کاری بکنم، خواستم یا می خواستم. ich wollte کنیوکتیوش میشه ich wollte، تغییری نمی کنه، این اوت تغییر نمی کنه. خب اینا، این خیلی کم به کار میره، ich sollte به کار میره، ich könnte خیلی به کار میره معمولا. خب ich dürfte auto fahren oder ich könnte auto fahren، یعنی بلد نیستم برونم. ich bin 18 مثلا darf، ich darf auto fahren. ich kann aber kein auto fahren weil ich keinen Führerschein habe. ich kann kein auto fahren. ich darf kein auto fahren weil ich keinen Führerschein habe، چون گواهینامه ندارم، گواهینامه رانندگی ندارم. Führerschein. Der Schein, keinen Führerschein. Ich habe keinen Führerschein. چون گواهینامه رانندگی رو ندارم. رو دار هست. باید EN بگیره. خب ich wünschte ich könnte Auto fahren. ای کاش میتونستم ماشین برونم. یعنی بلد بودم مثلا. Ich muss morgen um 5 Uhr aufstehen. Aufstehen. باید فردا ساعت 5 aufstehen یعنی بلند شدن.
بلند شم، پاشم، یعنی از تخت بلند شید بیاد بیرون. او واخن هم داریم، او واخن یعنی بیدار شدن، یعنی شما خوابید یه دفعه بیدار میشید، حالا ممکنه بیدار شید هنوزم توی رخت خواب بمونید، 5 دقیقه بمونید بعد پاشید، بعد اوفشتن. پس اوفواخن یعنی بیدار شدن، ساعت زنگ میزنه اوفواخن بیدار میشید، ولی اوفشتن یعنی بلند شدن، پا شدن، کنده شید از اون تخت گرم و نرم و بیاد بیرون، از رخت خواب بیاد بیرون. خب ich muss morgen um 5 Uhr aufstehen. Ich wünschte, ich könnte بیشتر میخوابیدم. ich könnte دیگه بیشتر زمانی رو، یعنی زمان بیشتر میخوابیدم با länger بگید. länger schlafen. schlafen. schlafen هم با یه F نوشته میشه، دقت کنید. ich wünschte, ich könnte länger schlafen. ich kann aber leider nicht. aber متاسفانه نمیتونم، متاسفانه نمیتونم. ich muss morgen früh aufstehen, ich muss zur Arbeit. so. مثلا بچه کوچولو 2 سالشه، دیگه بچه نیست، داستی سن کیند. بچه رو معمولا 6 ماه اینا 0 ماه تا 6 ماه بچه است. بعدش یکم بزرگ شد دیگه کیند است. معمولا راه که بره دیگه کیند است. دیگه بیبی نیست. خب مثلا بچه کوچولو میگه ای کاش ایش wünschte wünschte، البته تو دلش میگه، نمیتونه با زبون بگه. ایش wünschte ایش könnte میش خودمو alleine anziehen anziehen، آرزو داشتم که خودمو تنهایی بپوشم، یعنی خودم لباس بپوشم. sich anziehen یعنی لباس پوشیدن. sich anziehen ich ziehe mich an، من لباسمو میپوشم. ich ziehe mich an، اگر ich ziehe مثلا به جای میش، اگر مثلا میتونید بگید mein t-shirt، mein t-shirt ich ziehe mein t-shirt an. ولی اگر این چیزی که اینجا میگید نگفتید و بگید فقط میپوشم، من میپوشم، باید کنی، باید رفلکسیو بگید ich ziehe mich an. اگر میشه نگید غلطه، ich ziehe an نداریم هم چیزی. خب ich ziehe an ممکنه یه چیزی رو جذب کردن معنی بده. پس sich anziehen رفلکسیو هست، اگر یه چیزی رو پوشیدید میتونید این زیشه رو حذف کنید، به جایش اون چیزه رو بگید ich ziehe meine Hose an، به جای میش میگم meine Hose. ich ziehe mein Hemd das Hemd mein Hemd an. ich ziehe mein Kleid an das Kleid mein Kleid. Kleid اون لباسی مثلا که خانوما میپوشن بلند معمولا، یا یه دست لباس هست. ich ziehe mein Kleid an میپوشم، آنم جدا میشه میره آخر، میبینید که. حالا اگر ایش مشته اومد، دیگه انسین فعل نیست، مشته فعل است. ایش مشته ماین کلاید انسین، دیگه انسین به صورت مصدر میاد این آخر. خب اگر ماین کلاید رو نگید باید زیش بیاد، ایش مشته میش انسین. خب انسین، انسین آنش جدا میشه، بنابراین تشدید میفته رو آن. انسین واسه بپوشید لباستونو. ziehen Sie sich an. ziehen Sie sich an. ziehen Sie sich an. wir müssen los. wir müssen los. باید بریم، باید را بیفتیم بریم. به دوستتون بگید، یا به خانومتون، یا به کسی که میشناسید. حالا به شوهرتون هم میتونید بگید، البته خانوما اغلب یکم دیرتر میپوشن، بنابراین من گفتم به خانومتون. خب سی دیش آن، همچین نشده تا حالا بگی خانومه بره دمی در وایسته آقا بپوش لباستو بیا بریم دیگه، معمولا برعکسه درسته. سی دیش آن بپوش خودتو، یعنی لباستو بپوش. کلایدونگ هم میتونید به جای لباس میشه کلایدونگ. سی داینه deine Kleidung an، لباستو بپوش. دیگه دیشو نمیخواد بگید اینجا، اگر Kleidung یا Hemd یا T-shirt اومد دیگه دیشو نمیخواد بگید. خب ziehen enش حذف شده، سی واسه امره در واقع، سی دیش آنم میره آخر.
اینجا هم به همین ترتیب آنسین تغییری تو فعل ایجاد نمیشه، فقط چون آن جدا شدنی هست میره آخر، از اینجا که نمیشه سین زیش آن وی موسن لوز، سی دیش آن وی موسن لوز. چند تا بچه دارید مثلا؟ یکی دو تا بچه، دو تا بچه یا سه تا، چهار تا، پنج تا، بگید لباساتونو بپوشید شماها. سین آنم میره آخر، سین آنم میره آخر، اینه هست میشه ت میگیره، سیت زیش میشه چی؟ میشه اویش، سیت اویش آن وی موسن لوز، سید اوش آن وی موسن لوس. خب سیدیش آن، سین زیزیش آن، سید اوش آن. فقط در حالتی که به صورت فرمال یا رسمی میگید، یعنی بپوشید، این زیام نیاز داریم بگیم. ولی در این حالت میبینید دو دیگه نیاز نداریم بگیم. میتونید بگید هی دو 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 سیدیش آن، اینجوری هم میتونید بگید روزمره. ولی معمولا نیاز نیست. سیدیش آن. اینجا هم میتونید بگید ایه شماها، هی شماها، ایه سیت اوش آن. خب ولی ایه رو دیگه نمیخواد بگی، این ایه معنی شماها میده، معنی دیگه هم داره البته، ولی در اینجا معنی شماها میده. سیت اوش آن، نیاز به ایه هم ندارید. خب بچه کوچیکی میگه ایش ونشته ایش کنت میش الین آنسین، کاش میشد، کاش میشد میتونستم خودم لباسمو بپوشم. میش آنسین لباسمو بپوشه، حالا دیگه لباس چون اونجا نیومده میشو دیگه گفته، اون بچه گفته، بچه کوچولوه. خب زیش آنسین مثل رفلکس فعل رفلکسیف هست، ایش میش میخواد، اگر یعنی در واقع هم رفلکسیف هست هم میتونه اینجا یه اوبیکت بیاد، یه شی بیاد. شی ممکنه لباس باشه، ممکنه هم باشه یا پیرن باشه، ممکنه تیشرت باشه، ممکنه اونترهوزه باشه، اونترهوزه یعنی شورت، ممکنه غوک باشه، غوک یعنی دامن، ممکنه یاکه باشه، کاپشن، هر چیزی، شال باشه. اگر اون شال و اینا رو گفتیم اوبیکت رو زیش دیگه نمیخواد بگیم، اگر نگفتیم باید رفلکسیو بگیم. مثلا ایش فروه میش، ایش بدان که میش، ایش بدان که میش با اینن فور ایره میوه، ایش بدان که میش با اینن فور ایره آفمرکسامکایت، ایش بدان که میش با اینن فور ایره لکسیونن. یا پس ایش میش میخواد. اینجا اگرم زیش نداشته باشیم پس اوبیکت میتونیم به جاش بذاریم. بعضی از فعلا اینجوریان، یا زیش میخوان اگر اوبیکت یا یه چیز شیی اونجا نباشه، زیش میخوان، اگه باشه دیگه زیش رو نمیخواد بگید. خب یه تمرین بهتون بگم، اگر جای تو بودم یا می بودم، به جای جای تو بگید مثلا اگر من تو می بودم، حالا به جایم گفتید اشکال نداره، اگر من جای تو می بودم سری لباسمو می پوشیدم. خب دقت کنید، اگر ما اینجا کنیوکتیو یا خیالی آوردیم، اینجا باید کنیوکتیو یا غیر واقعی یا خیالی بیاد. نمیشه من اولی رو کنیوکتیو بگم اینو کنیوکتیو نگم. خب بگید اگر من جای تو می بودم سری لباسمو می پوشیدم. کنیوکتیو مثلا موقعیت چی میتونه باشه؟ موقعیت اینه که مثلا ببین من اگه جای تو میبودم سریع لباسمو میپوشیدم، چون اگه نیای مثلا فلان فیلمو از دست میدی یا فلان غذا رو از دست میدی. حالت غیر واقعی، من اگه جای تو میبودم، حالا که نیستم، میپوشیدم، یعنی سریع میپوشیدم. این تمرین هست، تمرینو کامنت بذارید ببینم میتونید با آن سی ان بگید. به جای لباسمو هم میتونید یا از زیش استفاده کنید، میتونید یه آبجکت، یه دونه شی اینجا بذارید، یه چیزی که پوشیده میشه بذارید، یا به صورت رفلکسیو بگید. خب ایش ونشه اینن آلس گوته بیس دم نکست، بیس دم نکست، بیس دم نکست، بیس دم نکست یعنی بیس بالد، بیس بالد، تا به زودی، یعنی به زودی هم دیگر رو میبینید. بعضی مواقع میبینید که مثلا یه فیلم میاد تبلیغ میکنه تو تلویزیون، میگن نوشته دم نکست، دم نکست یعنی در واقع به زودی، یعنی بالد. زو بیس دم نکست، چوس.